خب بسم الله الرحمن الرحیم. اولین روز از درس ویندوز 10 ما و شما شاگردان عزیز و این درس را که شما میخوانین در کجا؟ در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر میخوانین و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی شما را تدریس میکنه و شماره تلفن هم 0799 74 03 19 می باشد. اگر خواستین به فیسبوک ما هم سر بزنید، در آنجا هم به اسم چسته، به اسم امان الله بلخی. در نخست ما باید این چیز را باید بفهمیم که what is کامپیوتر. در نخست باید بفهمیم که کامپیوتر چی است. کامپیوتر یک ماشین الکترونیکی است که معلومات اولیه یعنی دیتای داده شده را تحت پروسس، یعنی تحت جریان، تحت پروسس قرار داده طبق پروگرام های از قبل داده شده معلومات اولیه را تحلیل و تجزیه نموده و نتایج معلومات را با سرعت و دقت ارائه و یا حفظ می نماید. این بود تعریف کامپیوتر که چی کار مونه؟ تجزیه و تحلیل مونه، یعنی تحلیل و تجزیه مونه، وایس فرسا، برعکسش. خب ما شما بهتر است که روی از این گپ بزنیم که تقسیم بندی کامپیوتر از نقطه نظر و قدرت و سرعت و ایتگاپا. ما اینجا نوشتم اونم که سوپر کامپیوتر نوشتم اونم یکش، یک را نوشتم اونم که سوپر کامپیوتر و دومی را نوشتم اونم که مین فریم کامپیوتر. و سومش به نام میمی کامپیوتر هستم و چهارمش که است هم به نام ماکرو کامپیوتر است. ایره ما و شما تا اینجا فهمیدیم ساختمان کامپیوتر به 3 بخش تقسیم شده. ساختمان کامپیوتر به 3 بخش تقسیم شده، یعنی به 3 بخش تقسیم شده. چه قسم؟ یکی ما شما هاردویر داریم که به معنای چه؟ به معنای سخت، به نام سخت افزار. دوم چه داریم؟ دوم سافتویر داریم. سافتویر به معنای چی؟ به معنای میان افزار یا لخت افزار. و سومی رو که داریم به نام
فریم است، به نام فریم ور. هاردویر سخت افزار شد، چه سخت افزار شد هاردویر، سافتویر شد چه؟ این اشتباه نوشته کردم. سافتویر میشه نرم افزار. اینجا قسمت سافتویر میشه چی؟ به نام نرم افزار. و فرمویر هم به چی؟ به اسم میان افزار یا همون لخت افزار. بهتر است که شاگردای عزیز ما و شما ایچی رو بخوانیم که یعنی پی سی به معنای چی؟ پی سی به معنای چی؟ پی سی به معنای پرسونال کامپیوتر یعنی کامپیوترهای شخصی. و بهتر است که باید روی از گپ بزنیم که ما و شما کامپیوتر را فهمیدیم، باید حال بفهمیم که ویندوز چی است. یعنی ویندوز چی است. اینجا نوشته میکنم که what is Windows. من نوشته میکنم که it is a BR IDG. It is a breed چی شدی which connects user with computer. and Windows به ماننده یا یک اینجا ای رو میگیرین یا یک لغت دیگهش به معنای چی؟ باردر. گفته که ویندوز به مانند یک پول و یا یک سرحد در بین استفاده کننده کامپیوتر می باشد یا است. ویندوز ما شما زیاد سر ویندوز های قبلی گپ نمیزنیم، فقط از کجا شروع میکنیم ما شما از XP شروع میکنیم، از XP رو هم خمو فهمین به معنای چی است؟ به معنای اکسپریانس است. اکسپریانس. و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. یعنی چی بوده؟ یعنی XP بوده. XP یعنی به معنای اکسپریانس گفتم. باز دیگر ویندوز هایی که با بازار عرضه شده بود SP1 بود، یعنی سرویس پک 1. باز اموت سرویس پک 2 آمد و سرویس پک 3 دیگه. باز ویندوز در بازار که عرضه شد به اسم ویستا بود، ویندوز 7 بود، اما ویندوز 8 بود و 8.1 بود و خوشبختانه علای ویندوز رو ما شما میخوانیم ویندوز 10 است، یعنی the latest version، یعنی آخرین ورژن. و یک چیز را ما شما فراموش ما نشه که ما شما این چیز رو نباید فراموش کنیم که ویندوز ها از لحاظ کاری یعنی دو مود دارد، از لحاظ کاری گفتم که ویندوز ها دو مود دارد. چه قسم؟ شما می توانید که ویندوز را به دو حالت کار کنید.
یک حالتش ای است که GUL است، GUI ببخشید GUI است و دومیش کست چی است؟ CLI است. به چی معنا؟ GUI به معنای گرافیک یوزر انترفیس و GLI به معنای چی؟ به معنای Common Line Interface. به همی دو منظور به همی دو نحوی میشه که ما شما استفاده کرد. استاد روح لاماد اینجاست؟ و فقط شاگردای عزیز اینقدر باید ما شما متوجه باشیم که ما شما یک اوپن سورس داریم و یک کلوز سورس. ما شما فقط از این کلوز سورسش ویوزده ما شما از این کلوز سورسش استفاده میکنیم. برای امروز شاگردای عزیز درس ما همینجا به پایان میرسه. باز فلش های خودت آماده کنین که ما همین رکورد برایشون بتیم.